سلام دوستای خوبم. جلسه قبل در مورد ارزش خطی با هم تمرین کردیم و امروز میخوایم بیشتر روی فرم دایره و بیضی کار کنیم، چون این دوتا فرم کمک خیلی زیادی به ما میکنه که عضلات دستمون نرمتر و رهاتر باشه. همونطور که قبلا هم گفتم، وقتی میخواید دایره بکشید باید دستتون رو به صورت خیلی خیلی روون و ملایم روی کاغذ حرکت بدید و وقتی مطمئن شدید مسیر درسته فشار مختصری به مداد بدید. مداد به صورت عمودیه، اما برای کشیدن بیضی مداد به حالت نوشتاری توی دستتون قرار میگیره، یعنی مثل زمانی که شما میخواین چیزی رو بنویسید. سعی کنید در ابتدای کار چند تا بیضی هم اندازه و در یک جهت طراحی بکنید و وقتی مطمئن شدید که دستتون به اندازه کافی آمادگی داره، بیایید با تمرین بعدی جهت‌های مختلفی رو بکشید. ببینید من یه دونه بیضی به صورت افقی، یکی به صورت عمودی و دو تای دیگر رو به صورت مورب در جهات مخالف روی هم میذارم. همونطور که قبلا گفتم بچه‌ها، کاغذ به هیچ عنوان زیر دست شما نباید بچرخه و فقط باید حالت دست شما در وضعیت‌های مختلف انعطاف بیشتری داشته باشه. خیلی طبیعیه که در یکی دو جهت دست شما راحت نباشه. مهم اینه که شما اون جهت‌ها رو بشناسید و بیشتر روی اونا تمرین کنید. خب حالا میخوام برگردم به دایره و با کشیدن چند دایره هم اندازه و شبیه هم یک فرم دورانی ایجاد بکنم. تموم این تمرین‌ها بچه‌ها به شما کمک میکنه که انعطاف خیلی خوبی به عضلات دستتون بدید. اینجا چند تا بیضی رو در امتداد همدیگه رسم میکنیم و سعی میکنیم که کاملا هم اندازه و موازی هم باشن. بچه‌ها تمام این تمرین ها به شدت به شما کمک میکنه که هماهنگی بین چشم، دست و ذهنتون رو بالا ببرید. اگه دوست داشتید میتونیم فرم جذابتری به دستگرمیمون بدیم. مداد رو از روی کاغذ بر نمیداریم و با حرکت دورانی این شکل رو به دست میاریم. بچه‌ها مواظب باشید وقتی درگیر این دستگرمی ها میشید نگران نتیجه نباشید. فقط مسیر براتون مهم باشه. همین تمرین رو با بیضی هم میتونیم انجام بدیم. باید خیلی تمرکز داشته باشید و در یک محیط آروم و ترجیحاً با یک موسیقی تمریناتون رو انجام بدید. اگر دیدید به نتیجه خوبی نرسیدید، برگردید و با همون فرم ساده قبلی کشیدن بیضی در جهات مختلف رو تمرین بکنید. بچه‌ها چه شما دستگرمی کنید و چه طراحی، گوش کردن به یک موسیقی ملایم و ترجیحاً بدون کلام میتونه بسیار بسیار کمک کننده باشه برای شما. خب وقتی که تمرین‌های دستگرمیمون به اینجا رسید، سعی میکنیم که ابعاد و اندازه ها رو آگاهانه کم و زیاد بکنیم، چه برای بیضی و چه برای دایره. تا جایی که میتونید بچه‌ها این تمرین ها رو ادامه بدید. شاید برای هر کدوم از تمرین ها 10 برگه کاغذ لازم باشه. خب بریم سراغ آخرین تمرین امروزمون. به عنوان آخرین دستگرمی میخوایم شکل های فنری رو با هم دیگه بکشیم که به صورت آگاهانه اونها رو کم و زیاد کنیم. اول یه فنر ساده طراحی میکنیم و سعی میکنیم که
همه بیضی ها در یک راستا باشه و بعد شروع میکنیم در یک قسمت هایی اون رو باریکتر و ضخیم‌تر میکنیم. حواسمون باشه که این تغییر سایز باید کاملا آگاهانه باشه. این دستگرمی یکی از دستگرمی های خیلی خیلی مفیده که بعداً در جلسات آینده متوجه ضرورت اون میشید. خب بچه‌ها، امیدوارم که از جلسه امروز راضی بوده باشید. ازتون خواهش میکنم که دستگرمی ها رو جدی بگیرید، چون هم به شما کمک میکنه که طراحی هاتون قوی بشه و هم ذهنتون رو آروم و رها میکنه. تا جلسه آینده، لحظه هاتون پر از آرامش.